کیفیت رابطه والد فرزندی خیلی مهمتر از مدت زمانیه که برای این رابطه میذاریم. یعنی گاهی وقتا ما تایم‌های کوتاهی رو برای عمق رابطه عاطفیمون با فرزندمون در نظر میگیریم. تایم بیشتری نداریم، ولی تو اون تایم تمام نیازهای عاطفیش رو جواب میدیم. مطالعات روانشناختی میگه ما 3 تا 3 دقیقه طلایی داریم طی شبانه روز که میتونیم این رابطه رو عمیق بکنیم و کیفیت رابطه رو بالا ببریم. من تو این ویدیو میخوام در مورد 3 تا تایم طلایی روزانه صحبت بکنم. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای خانواده ها بگم. و امروز میخوایم با هم ببینیم برای اینکه رابطه عمیقی با کودکمون یا نوجوانمون داشته باشیم 3 تا تایم طلایی که تحقیقات روانشناسی تایید کرده کدوم تایم ها و زمان ها طی روز هستن. اولین تایم طلایی شروع روز هستش. یعنی وقتی که فرزندمون بیدار میشه، نوزاد، کودک، فرزند دبستانی یا نوجوان ما. هدف از این رابطه چیه؟ ما میخوایم احساس آرامش و حس مثبت رو از ابتدای روز به فرزندمون بدیم. پس بهتره که لبخند بزنیم، همراه با نوازش باشه، با لحن خوب باشه، جملات قشنگی استفاده بکنیم. پس اگه نوزادمون رو داریم بیدار میکنیم حتما نگاه چشمی داشته باشیم و نوازشش کنیم. اگه کودک دبستانیمون رو داریم صدا میکنیم جمله هایی رو بگیم که تو این ارتباط به درد ما میخوره، مثل اینکه خورشید خانم داره بهت سلام میکنه، دوستات تو مدرسه منتظرتن، یه روز خوب دیگر رو میخوای بسازی، معلمت قراره به تو چیزای خوب یاد بده. و حتی اگه داریم نوجوانمون رو ابتدای صبح بیدار میکنیم جمله هایی مثل اینکه خانم مهربون، صبح 7 صبح 6 صبح، پسر قشنگم، میدونم که صبح بیدار شدن یکم سخته، اول صبح زود، ولی ساعت مثلا 6 صبح، اطلاع رسانی بکنیم. پس با ادبیات هر سنی باش ارتباط برقرار بکنیم و حواسمون باشه که اون 2-3 دقیقه اول روز خیلی مهمه برای اینکه ارتباط عمیقی بگیریم و احساس مثبت رو به فرزندمون بدیم. پس حواسمون باشه که جمله هایی که احساسات منفی رو داره به فرزندمون میگه ابتدای روز نمیخوایم استفاده بکنیم. مثل اینکه زود باش، بدو، دیرت شد، چقدر یواش غذا میخوری، چقدر دیر بلند میشی، سرویست رفت، من دیرم میشه باید تو رو برسونم، ظرف غذات رو میزت مونده و حرفایی که داریم انرژیای منفی میدیم. آرامش و حس مثبت رو اول صبح به فرزندمون منتقل نمیکنیم. و اما دومین تایم طلایی، دومین 3 دقیقه طلایی طی روز زمانی هستش که فرزندی که از خونه رفته بیرون برای مهد کودک، پیش دبستانی، دبستان یا دبیرستان و وقتی برمیگرده توی خونه، اون 3 دقیقه ابتدایی برخورد ما با فرزندمون چجوریه؟ آیا استقبال گرمی داریم؟ آیا توجه به فرزندمون میکنیم؟ یا همجور که توی آشپزخونه هستیم یه سلام خسته نباشید میگیم، همجور که پای سیستم نشستیم یه سلام خسته نباشید به بچه‌مون میگیم. خیلی مهمه که جمله هایی رو در خور سن بچه هامون بگیم که اون متوجه بشه که من از اینکه تو اومدی خوشحالم و اینکه فضا هست برای اینکه اگر دوست داری بیای با هم گفتگو بکنیم. پس هدف این 3 دقیقه ابراز هیجان بچه ها و گفتگو کردن هست و تقویت رابطه حتما از دلش خارج میشه. پس اگه بچه مهد کودکی ما از مدرسهش میاد ما میتونیم بهش بگیم که چطور بود؟ مدرسه خوب بود؟ نقاشی کشیدین؟ با دوستات بازی کردی؟ چه بازیایی کردی؟ یعنی جمله هایی رو بگیم، نه پشت سر هم. یکی از این جمله ها رو استفاده بکنیم، پرسش ها رو، که فرزند ما به ما جواب بده و اگه دوست داشته باشه با ما صحبت بکنه. یا به فرزند دبستانیمون جمله هایی مثل این که مدرسه چطور بود؟ خسته نباشید؟ اوکی؟ که اگه دوست داره شروع کنه به صحبت. یعنی اینجا یکی هست برای اینکه شنونده باشه و تو میتونی بیای احساساتتو با من در میون بذاری و با هم گفتگو کنیم. با نوجوان‌ها چون معمولاً کمتر دیگه صحبت میکنن خیلی بهتره که کوتاه صحبت بکنیم. بعضی از روزا ازشون سوالهای کلی بپرسیم و بسنده کنیم به یه سلام و احوال پرسی، خسته نباشید. جمله های کلی که میتونیم بگیم یا سوالهای کلی هم در حدی که همه چی اوکیه، مدرسه خوبه، اوضاع ردیفه، مشکلی نیست، روز خوبی داشتی، در این حد که اگر دوست داره میتونه
در یه حد یه کلمه به ما جواب بده که آره خوبه، مشکلی نیست، بله حله، اوکیه. اگر دوست داره چند دقیقه یا چند ساعت بعد خودش میاد و راجبش با ما صحبت میکنه. ما ابتدای ورودش به خونه این پیام رو داریم با استقبال گرممون میدیم که ما شنونده هستیم برای صحبت‌هایتون. کاری که اینجا میخوایم نشه سوالهای پشت سر همه یا کنجکاوی. نمرت چند شد؟ دوستت چند شد؟ معلمت چی گفت؟ در مورد چی نقاشی کردین؟ اردو چیکار میخوایم بکنین؟ کیا میان؟ کدوم دوسته؟ زیاد سوال کردن رو اصلا منظورمون نیستش. یه سوال، دو سوال در حد سن بچه ما میتونیم تو سن پایین جزئیات رو بپرسیم و در سن بالا به سوالات کلی بسنده بکنیم. و سومین 3 دقیقه طلایی. 2-3 دقیقه قبل از خوابیدن سومین تایم ما هستش که ما میتونیم به رابطه عاطفی که با فرزندمون داریم عمق بدیم و معنا و دلبستگی ایمن ایجاد بکنیم تو رابطمون. پس اگه نوزاد داریم که کنارش حتما دراز میکشیم. اگه بچه ما بزرگتر هستش، پیش دبستانی یا دبستانیه، بهتره کنارش دراز بکشیم، برای چند دقیقه قصه بگیم، نوازشش بکنیم. حتما احساس آرامش رو در قصه‌ای که داریم بهش میگیم، خاطره‌ای که داریم تعریف میکنیم یا نوازشی که داره صورت میگیره باید به بچه‌مون انتقال بدیم. احساس امنیت بهش بدیم. چطوری؟ با گفتن دوستت دارم، تو ارزشمندی، تو برای ما مهم هستی. اینا پیام هایی هستش که در حین جمله های ما به بچه ما داده میشه. با بوسیدنش، با بغل کردن و در آغوش گرفتن هم ما این پیام رو میتونیم منتقل بکنیم. در مورد نوجوانمون هم همینطوره. بستگی به روحیه نوجوانمون داره. اگر دوست داره میتونیم کنارش حتی 2-3 دقیقه بعضی شبها دراز بکشیم، گاهی کنارش بشینیم روی صندلی یا کنار تختش 2-3 دقیقه قبل از خوابیدن باهاش صحبت بکنیم. صحبت ها حول و حوش این هست که احساس مثبت بهت بدم، احساس آرامش قبل از خواب داشته باشی. میتونیم راجع به موضوعی که اون دوست داره سوالی ازش بپرسیم. مثلا موزیکی که امروز گوش میدادی برام جالب بود، کی خونده؟ اینو کی نوشته؟ واسه کدوم گروهه؟ یا اینکه یه حس حمایتی، مثل اینکه مثلا راجع به موضوعی که چند روز پیش صحبت کردیم حل شد و جوابی که اون میده بگیم که من مطمئنم که تو حلش میکنی، تو پسش برمیای، یا مطمئن بودم که حلش میکنی، تو خیلی خوب فکر میکنی، راه حلای خوبی پیدا میکنی. پس جمله‌هایی داریم بهش میدیم که حس مثبت رو و حس آرامش رو، اعتماد رو داریم بهش میدیم. و کاری که میخوایم اینجا نشه اینه که چیزای جدی رو، موضوعها یا مشکلات زندگی رو تایم قبل از خوابیدن مطرح نکنیم. چه در مورد بچه‌هامون، در مورد مثلا تکلیفش، هومورکش، نذاریم آخر شب در موردش صحبت بکنیم، یا در مورد نوجوانمون مثلا در مورد تایم گوشی، استفاده از اینترنت، بی‌نظمیش، اتاقش نامرتبه یا هر موضوع دیگه ای رو نذاریم تایم نزدیک خواب و اون موقع در مورد این موضوع صحبت بکنیم. خب طی ویدیو متوجه شدید که ما میخوایم روی رابطه والد فرزندی کار بکنیم و انقدر این رابطه و عمقش مهم هست که مطالعات زیادی شده اومدن بررسی کردن که اگر من و شما تایم کمی داریم طی روز، دچار احساس گناه و ناراحتی نشیم، حتی میتونیم تایم های کوتاهی رو کیفیتش رو بالا ببریم و عمق بدیم به این رابطم. و ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه اونجا هم من در همین مورد صحبت میکنم. یعنی 5 تا نیاز اصلی بچه ها رو میگم که میگم اگه بتونیم هر کدوم از اینا رو 60-70% رو جواب بدیم، مطمئناً عمق میدیم به رابطمون و احساس امنیت تو رابطه ما شکل میگیره.